بسم الله الرحمن الرحیم. یا مقلب القلوب والابصار، یا مدبر اللیل والنهار، یا محول الحول والاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. خدا رو شکرگزارم که مقدر فرمود امسال هم عید نوروز را که با میلاد مسعود امیر مؤمنان و مولای متقیان همزمان شده است به ملت عزیز ایران تبریک عرض کنم. عیدتون مبارک هم میهنان عزیز. امیدوارم همه شما با سعادت، با سلامت جسمی، با دل شاد و با توفیقات روزافزون مادی و معنوی انشاءالله این سال جدید رو بگذرانید. تبریک ویژه عرض می کنم به خانواده معظم شهیدان و به جانبازان عزیز و خانواده های اونها و درود فراوان میفرستم به روح مطهر امام بزرگوار و ارواح مطهر شهیدان. سال پرماجرایی رو گذراندیم. در این سالی که گذشت ملت ایران به معنی واقعی خوش درخشید. دشمنان نقشه ها کشیده بودند، نقشه ها داشتند برای ملت ایران. صلابت ملت و بصیرت ملت و همت جوانان نقشه های دشمنان رو خنثی کرد. در مقابل تحریم های شدید و به قول خودشون بی سابقه آمریکا و اروپا، ملت ایران هم در عرصه سیاسی هم در عرصه اقتصادی یک واکنش محکم و مقتدرانه ای از خود نشان داد. در عرصه سیاسی مظهر این واکنش راهپیمایی عظیم 22 بهمن و موضع گیری های مردم در طول ماه های این سال بود. مظهر موضع گیری تقابل اقتصادی، افزایش ابتکارات علمی و فنی، افزایش چشمگیر شرکت‌های دانش بنیان، افزایش تولیدات زیربنایی و اساسی داخلی که از جمله همین چند روز قبل از این افتتاح فازهای متعدد گاز جنوب کشور و قبل از اون افتتاح پالایشگاه بزرگ بندر عباس و از این قبیل کارهایی که انجام گرفته بود. ملت بنابراین در مقابل دشمنی دشمنان و خباثت دشمنان توانست قدرت خود، هیبت خود و عظمت خود رو نشان بده و آبروی ملت ما و آبروی انقلاب ما و آبروی نظام جمهوری اسلامی ما به حمدالله افزایش پیدا کرد. مشکل اساسی کشور همچنان مشکل اقتصادی است. به خصوص در این ماه‌های اخیر مشکلات معیشتی مردم زیاد شد. بخشی از اینها مربوط است به مدیریت‌های نارسا در زمینه مسائل اقتصادی که حتما بایستی اینها جبران بشه. برنامه‌هایی وجود دارد، تدابیری اندیشیده شده که انشالله این تدابیر در طول سال جاری، سالی که امروز این لحظه شروع می شود، سال 98 انشاءالله بایستی به ثمر بنشینه و مردم آثار اون رو احساس بکنند.
اونچه که من عرض میکنم این است که مسئله فوری کشور و مسئله جدی کشور، اولویت کشور فعلا مسئله اقتصاده. در مسئله اقتصاد مسائلی که داریم زیاده. بحث کاهش ارزش پول ملی یک مسئله مهمه. بحث قدرت خرید مردم همینجور. بحث مشکل کارخانجات و کمکاری و احیانا تعطیل بعضی از کارخانجات از این قبیل و مشکلات. اونچه که من مطالعه کردم و از نظر کارشناس ها استفاده کردم، کلید این همه عبارت است از توسعه تولید ملی. سال 97 رو ما سال حمایت از کالای ایرانی اعلام کردیم. نمیتوانم بگم به طور کامل این شعار عملی شد، اما میتوانم بگم به صورت وسیعی این شعار مورد توجه قرار گرفت و در بسیاری از موارد از سوی مردم این شعار مورد استقبال قرار گرفت و عمل شد و همین قطعاً تأثیر خواهد داشت. امسال مسئله تولید مطرحه. میخوام مسئله تولید رو به عنوان محور فعالیت قرار بدم. مقصود خود از تولید رو انشاءالله در سخنرانی روز اول سال توضیح خواهم داد که تولید منظور چیست. تولید اگر چنانچه به راه بیفته هم میتوانه مشکلات معیشتی رو حل کنه، هم میتوانه استغنای کشور رو تأمین کنه از بیگانگان و دشمنان، هم میتوانه مشکل اشتغال رو برطرف کنه، هم حتی میتوانه مشکل ارزش پول ملی رو تا حدود زیادی برطرف کنه. لذاست که مسئله تولید به نظر من مسئله محوری امساله. لذا من شعار رو امسال این قرار دادم: رونق تولید. رونق تولید. باید همه تلاش کنن تولید در کشور رونق پیدا کنه. از اول سال تا آخر سال انشاءالله این معنا به صورت چشمگیری در کشور محسوس باشه. اگر این شد امیدواریم که انشاءالله حل مشکل اقتصادی انشاءالله راه بیفته. سلام و صلوات و درود قلبی خودم رو به پیشگاه ولی عصر ارواحنا فداه عرض میکنم و دعای اون بزرگوار رو برای شما ملت عزیز مسئلت میکنم و سعادت ملت ایران و همه ملت هایی که نوروز رو گرامی می‌دارند را از خدای متعال مسئلت میکنم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.